سلام من مهران ارجنگی هستم، ریل استیت بروکر شرکت ریمکس و مورگیج ایجنت از شرکت آلتیمیت مورگیج اند فایننس سولوشن. امروز برنامه‌مون چیه؟ برنامه امروزمون مصاحبه داریم. این هفته رو تعطیل کردیم، گفتیم مصاحبه بذاریم ببینیم که اگه اینجور مصاحبه رو دوست داشتیم ما بیشتر در سال آینده بیشتر بذاریم. در نتیجه این مصاحبه اول تستیه. مصاحبه اول کی رو گیر بیاریم؟ رفتیم گشتیم این ور اون ور، دیگه دیدیم جاستین ترودو که بیچاره دیگه خیلی ازش صحبت کردیم، خانم کریستیا فریدلند خیلی صحبت کردیم. در نتیجه این هفته گفتیم افسانه اصغریش رو بیاریم، بریم ببینیم افسانه اصغری تو مکس مانده این هفته چیکار میکنه. خب افسانه جان خیلی خوش اومدی به مکس مانده. برای توضیح قبل از اینکه شروع کنم، افسانه اگر که شما مکس مانده رو میبینین در حقیقت نصف داستان مکس مانده یا پشت سرش افسانه هستش که ساپورتره و بیزنسش داره فایننس میکنه این برنامه ها رو و در حقیقت با کمک افسانه است که ما داریم این کارا رو انجام میدیم. اگر افسانه نبود الان جیب ما خالی بود، این کارا رو نمیتونستیم بکنیم. خب پولدارش آره پولدارشون اومده. بیزنس سوال اول کوتاه میپرسم، کوتاه جواب میدی. آنکات برنامه سوالا رو هم کوتاه می‌پرسم، قبلش هم هماهنگ نکردیم با هم دیگه. خب بریم جلو ببینیم که چی میتونیم بگیم. خب افسانه اصغری کیه؟ یه چند تا جمله بگی ببین افسانه اصغری کیه، چی از کجا اومده؟ افسانه اصغری 27 سال کاناداست. اولین شغلی رو که شروع کرده به صورت رسمی ریل استیت بوده. بالای 21 ساله که ریل استیت انجام میدم و از تورنتو شروع کردم. 2 سال تورنتو بودم، بعد از اون اومدم ریچموند هیل و دیگه الان حدود 19 سال تو ریچموند هیل کار میکنم. یکی از بهترینای این شهرم. معلومه کسی که 21 سال باشه کار کنه دفنتی هم از اون بحثاست. دفنتی. چرا اینقدر انگلیسی میندازی حرف میزنی؟ یعنی اصلا مثلا حرف زدم؟ نه اصلا حرف میزنه نصف حرفاش انگلیسی میشه، بعد همه میگن که این خانم چرا انگلیسی مثلا چیز میکنه؟ چیه داستان؟ نه چرا اینقدر انگلیسی چیز میکنی؟ آسان‌تر انگلیسی بگی. یه سری کلمات دیگه خود به خود میاد دیگه، منظور خاصی ندارم. سعی میکنم امروز تا اون جایی که امکان داره فارسی اصیل استفاده کنم. در تا اونجایی که در توانمه. بسیار بسیار. چرا همش میخندی؟ خب چیکار کنم؟ رنج نداری تو؟ زندگی نداری؟ مشکلات دشواری نداری؟ دشواری نداره اینجا. دشواری دارم ولی خب خیلی جدی نیست. دشواری‌ها دیگه دشواری‌ها خیلی جدی نیستش. یه خورده ما بگونیم از گذشته‌ت بگو. قبل از اینکه بیای کانادا کجا بودی؟ بچه کجایی؟ چیکار می‌کنی؟ چیکار می‌کردی؟ خاطرات خوب چیه؟ چون یه چیزایی واسه من تعریف میکنه از زندگی بچگیش، بعضی وقتا صحبت میکنه آدم یاد مدرسه‌های آلپ میفته. بچه بندر پهلوی هستم. بعد خدمتتون عرض کنم 18 سال اول زندگیم اونجا زندگی کردم. بعد اومدم تهران درس خوندم. روانشناسی بالینی خوندم. هیچی بلد نیستم، اما هیچ توقع نداشته باشید چون فقط 4 سال درس خوندم. ولی ذاتاً روانشناسی خوبه دیگه. حالا خدا آدما رو خوب میشناسی، تعاملت با آدما خوبه، خوب تشخیص میدی. یعنی اگه آدم یه خورده روانشناسی ندونه که تو این کار نمیتونه موفق باشه. یعنی این کار پوسکن میگن دیگه، پوست آدمو میکنه. 20 و چند ساله گفتی؟ بالا 21 سال. بالا 21 سال. کسی که بالا 21 سال توی ریل استیت بیزنس تو کانادا بتونه دوام بیاره به صورت فول تایم، دفنتی یه هوش ذاتیه. جنرالی خب آدم خیلی سختگیری نیستم و ذاتاً هم آدم خوشحالیم. در نتیجه خیلی برام سخت نیستش، خیلی احتیاج نیستش که روانشناس باشم، ولی چون آدما رو دوست دارم، روابط اجتماعی با مردم رو دوست دارم، در نتیجه باهاشون راحت‌تر کنار میام. خب بچگی رو نگفتی که چیز مدرسه آلپ و اینا، گالونی و این بچگی بیشتر من پسر بودم تا دختر. تامبوی بودی؟ تامبوی بودم 100%. بعد موتور سواری میکردم مثل همه بچه‌های دیگه. خب خیلی شیطون بودم و اینا، نمیتونم دیگه حالا هیستوریش خب خیلی زیاده، ولی چون که 2 تا برادر داشتم بیشتر خیلی پسر بودم. هم با اون عیاق بود؟ آره کلا. و کجا بودی؟ کل سر کجاست؟
سر کجاست؟ اینو به من بده. کلا سر کجاست؟ نقیب. دهات مامانم ایناست خب. اون که فتمه سره. نه یه روستایی بود که ما تو تابستونا اینا میرفتیم اونجا بازی میکردیم. البته همه ایرانی‌ها که ماشاءالله از اندرزگومی هم من یکی از دهات اومدم. به خاطر همین یه روستایی بوده که ما اونجا دوران بچگیمون رو گذروندیم، تابستونا و تعطیلات و اینا. و من فکر میکنم به دلیل اینکه دوران بچگی بسیار بسیار خوبی داشتم، الان در سن 54 سالگی که در یک ماه دیگه میشه 55 سال میشه 55 سال، فکر میکنم که انسانی هم بسیار درون آرومی دارم. درون آروم چقدر لرز داره، یعنی میشینه این پایه اینجوری تپ تپ میزنه. اونا برای اینکه وزنمو کم کنه، اینطوری میخوام کالری بیشتر بسوزونم. پس این از داستان بچگی. بعد اومدی تهران درس خوندی؟ بعد روانشناسی بالینی خوندی؟ بله. دانشگاه حالا چی کار داری بابا؟ یه جا خوندی. حالا دیگه دانشگاه تابلو دیگه خواهم بگم، برای اینکه هم نسل‌های من به اون دانشگاه خیلی علاقه خاصی دارم. اونایی که دوست داشتن که ببینم من از کجا درس خوندم، دانشگاه آزاد رودهم بودم. با اجازه همه. روانشناسی رودهم. یعنی ما زمانی که دانشجو بودیم یا دخترای شیمی معروف بودن یا روانشناسی رودهم. یا بچه رودهم بودی یا دندون پزشکی، دامپزشکی چیزی میشدی دیگه که از این دوتا. دندون پزشک گفتی. دندون پزشکی تو خانواده شما ارثیه؟ ژن داری؟ ژن خوب دارین انقدر دندون پزشکی دیگه؟ فامیلتون؟ تنها کاریه که دیدیم بچه‌ها میتونن پول در بیارن، زوری هولشون دادیم برن اون سمت دیگه. آره یه دونه تو هول دادی، بقیه چی؟ بقیه هم دیدن راه پول در آوردن خوبیه، گفتن بریم همین رو به زور بخونیم، خوندن بالاخره. ماشاءالله هرچی دندون پزشک بخواد نصف این مملکت دندون پزشکش از خانواده اینا. خب تو چه خود دندون پزشک نشد؟ من خیلی از صورت از این قسمت بدم، یعنی دوست داشتم هم دکتر بشم ولی متاسفانه نتونستم دکتر بشم. شیطون‌تر از اون حرفا بودم که بتونم تمرکز کنم درس بخونم. آره بیشتر دنبال درس مثلا همش تلفن حرف می‌زدی. آره دیگه، یا گفتم دیگه یا مهندس میشی یا شیطون میشی دیگه. من این وریه رو انتخاب کردم، ترجیح دادم که برم. بعد چرا انقدر تلفن حرف میزنی؟ یعنی مای گاد بعضی وقتا من خودم 80 90 تا تلفن در روز دارم دیگه، مخم سوت میکشه. بعد ولی افسانه فکر می‌کنم 2 برابر من تلفن جواب میده، تکست جواب میده، ایمیل جواب میده. بعد چند تا دست داری تو؟ دست که 2 تا دارم، دهنم هم اضافه میشه. یعنی اینجوریه، این هدفونه اینجاست، اینجا داره آشپزی میکنه، اونور داره با اون یکی دستش. خب خانوما همه مالتیپل تاسک هستن دیگه، منم یه جزو اون مالتیپل تاسک ها هستم. پلاس این که کلا چون انرژیم زیاده خیلی هم خسته نمیشم، ولی چرا خب زیاد تلفنی حرف میزنم، بالاخره یکی با این تلفن رو جواب بده دیگه، درش من جواب میدم. خسته میشی؟ 100% گاهی اوقات خیلی زیاد. یه چند دفعه تلفن پرت شده ته اتاق و اینا. تلفن یادم اومدی گفتی آفیس گوشی میخوام. آره آره. بعد میگن وسواسی هستی. کی گفته؟ وسواسی نیستم، ولی میگن توی یه چیزایی وسواسی هستی، توی یه چیزایی خیلی شلخته هستی. قسمت شلختگیشو من دیدم، برای اینکه اون زمان که داکیو ساین نبود ما آفر که می‌خواستیم بذاریم رو کاغذ می‌ذاشتیم. بعد این آفر شماره داره دیگه، مثلا 12 صفحه است، می‌بینی شماره یه چیز داره 1 2 3 4 5 این صفحه‌ها پشت سر همه. بعد اینا رو بعد اسکن می‌کردیم یا فکس می‌کردیم. افسانه یه مش کاغذ می آورد اینجا میداد، دیدی صفحه 12 صفحه 8 صفحه 2 صفحه 3 هیچ ترتیبی تو اینا نبود. منظورمو ولی میرسوندم دیگه. بعد آفر دستی بود، داکیو ساین نبود، آفر دستی بود، ما امضا باید می‌کردیم، خط می‌زدیم، این انگار نقاشی کشیده از این ور میومد پشتش می‌نوشته بود، زیاد میومد این ور می‌نوشت. ولی خب اونا پرش افکاره، دست خودم نیست. پرش افکار دارم. آره پرش افکار دارم، ADHD دارم من دیگه، هر چی مشکل داره، هر کی نداره من دارم همه رو. کامراشایی؟ خیلی خجالت می‌کشیدی؟ بسیار. ما الان چیکار کنیم خجالت؟ من الان دیگه نمیتونم دیگه. تو سریال فرندز بود که چندلر تا دوربین ویدیو لب و لوچش کج میشد، منم اون مدلی ام دیگه، دست خودم هم نیست. آره نتونستم هنوز بعد از این همه سال عادت بکنم. خیلی خوشم نمیاد جلو دوربین باشم. چه چیزی رو در مورد ریل استیت خیلی دوست داری که 22 سال توش دوام آوردی؟ چون اگه آدم دوست نداشته باشه
توش دوام نمیاره؟ یکی اینکه کارش خیلی متنوع، هر روز یه چیز جدیده که خب خیلی بر من جالبه. پولش خیلی خوبه وقتی که پول در بیاد، اگر که در بیاد. آزادی عملش رو دوست دارم، اگرچه که آزادی عمل خیلی نداری، ولی چون فکر کنم به خاطر همون مسئله ADHD چون خیلی این ور اون ور هستم و همیشه در راه و همیشه داری یه کاری انجام میدی، مثلا این تعداد تلفنایی که میگی خب خیلی خسته کننده نیست اگر مثلا تا روزی 100 تا برسه، ولی مثلا اگر روزی 150 تا بشه دیگه خب خیلی خسته کننده میشه. ولی اینکه آخه 150 تا مشتری داری تو در روز؟ پس چرا اینقدر تلفن؟ مشتریامو خیلی بیبی سیت میکنم. بیبی سیت؟ آره خیلی. یعنی اینکه دوربینم نگاه کن. یعنی اینکه اونایی که بیبی سیت میکنی اون پشت نشستن دارم میبینم. یعنی اینکه حالا نه تنها حالا مسائل، چون مشتریات و همه دوستات هم میشن دیگه و خیلی بهشون نزدیک میشی، مسائل خانوادگی هست، یکی دنبال کار میگرده، یکی مشکل داره، هر کی هر مشکلی داشته باشه تا جایی که از دستم بر بیاد با کمال میل انجام میدم. رفیق بازی؟ خیلی. چقدر؟ رفیق آدم زیاد ندارم ولی سنگ تموم بر دوستان میذارم. اگه هستم کلا هستم. کلا هستی یا کلا نیستی؟ یا نیستم یا هستم. وسط نداره. خب توی ریال استیت که صحبت کردیم، کدوم قسمت ریال استیت تر از همه بیشتر دوست داری؟ یعنی خونه نشون دادن رو، قرارداد امضا کردن رو، نگوشیشن توی حسابت، یا اینکه با یه ایجنت داری اون وسط داری چیز میکنی، چک و چونه میزنی، یه میری میای، کدوم؟ کلکل خیلی دوست دارم. کدوم دستش میگه کلکل نگوشیشن رو دوست داری؟ آره خیلی زیاد. به خاطر همینه ما ایشون رو گفتیم نگوشیشن ذاتی هستش و توی تیممون افسانه نگوشیتر آخر افسانه میکنیم، بیدیم بهش، چون میدونیم که این کلکل دیگه، یعنی تا مرز شاخ به شاخ با ایجنت مقابل میره جلو. البته لو ندیم الان ایجنتای دیگه ببینیم. و بعضی ایجنت‌ها فکر میکنم من خیلی کپی میای؟ نه مثلا یکی دو نفر فکر میکنن خیلی با من سخت کار کردن، ولی به نظرم خیلی با من کار کردن آسونه. چرا خودم فکر میکنم برای اینکه من بیشتر این که بخوام، حالا میگم کلکل، منظورم نگوشییت کردنه. در نهایت نگوشییت کردن به این معنا نیست که یکی بزنه اون یکی رو بکشه. میخوای با یه جایی برسی اون وسط که هم دو طرف برنده باشن. آره دقیقاً. آره به خاطر همین خیلی خیلی همکارم به جای اینکه مقابل طرف باشم، مگه اینکه دیگه طرف خیلی بخواد اذیت کنه، اون وقت دیگه ناچارم. این یعنی چی؟ این هیچ معروف خودمونه، ولی یک آقایی که یکی بچهای آفیسمون که چاینیزه گفت در زبان، به من گفت تو میدونی معنیش چیه؟ گفتم نه. گفت it's bird، پرنده. به زبان به زبان چاینیز این یعنی پرنده. این الان هیچه شده پرنده. معنی یعنی چاینیز پرنده است. یاد گرفتیم. من کلا یاد میدم. من اصلا کلا تعطیل کنم برم فارسی رو چینی میخونن، احتمالا ما هم چینی رو نگاه کنیم میتونیم فارسی رو توش در بیاریم. بریم سراغ چی میخوای صحبت کنیم؟ والا 3 روزه 4 روزه من دارم میپرسم که آقا راجع به چی قرار صحبت کنیم. اینجا همه چی سیکرت بود، من نفهمیدم. الانم آمادگی ندارم بدونم راجع به چی میخوایم صحبت کنیم. شما سوال کن، اگر من بلد باشم جواب میدم، اگر نه که هیچ. خب وضع مارکت ریل استیت چجوری می‌بینی؟ بذار دو بخشش کنیم. یه دونه مارکت فری هولد رو ببینیم 2025، یکی مارکت کاندو رو ببینیم 2025. چی فکر می‌کنی تو آینده؟ والا بیسان آماری که داره برای کاندو در میاد و تعداد نیو کانستراکشن هایی که دارن آماده میشن و میان تو مارکت، به نظر نمیرسه که مارکت کاندو مارکت خوبی باشه سال 2025. حالا بیسان چیزایی که داریم میشنویم و اینا، به نظر میرسه که حتی مارکت بدتری از امسال باشه. اون چیزی که داریم میبینیم هی داره به سمت پایین میره. امیدوارم که نشه، ولی همه شواهد نشون میده که قاعدتا قرار بدتر بشه. در مورد فری هولد let's be positive.
امیدواریم فریهولد که میگن امروز عددم اومده بیرون، میگن قیمت رفته بالا. 1% مثل این که آره آمار امروز اومد بیرون. آره هنوز وقت نکردم نگاه کنم، ولی میگن توی نوامبر اومده بالا، هم خرید و فروش رفته بالا، هم قیمت. ببین میدونی دیگه مارکت 1,450,000 اوریج پرایس خونه دیتاش توی تورنتو جی تی ای. والا امیدواریم که واقعا خوب بشه، ولی حالا یه سری من میخوام که اصلا نگاتیو نباشم، ولی به نظرم یه ترتیب من میگه که مثل این که داریم مثل سال 1987 89 90 اینا میشیم. I hope که نباشه، واقعا امیدوارم که نباشه اینطوری. خیلی من حالا اون وقتا رو که ندیدم نمیدونم، ولی اینطوری که حالا هی میگن تو میتینگامون و اینا میگن که اینترست ریت که بیاد پایین داره اکتیویتی ها شروع میشه. امیدواریم که اینطوری بشه. من واقعیتش نمیدونم. بعد کلا کانادا رو چطور می‌بینی؟ کانادا گذشته، کانادا این روزه. خب 100% دیگه، حالا دیگه چی میگن آخه، خیلی به قول معروف کریستال بال کسی احتیاج نداره ببینید. معمولا همه میدونن که به هر حال کانادای قبل خیلی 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 بهتر بوده، ولی همه چی بگم آخه، والا آخه نمیتونی یه چیزی بگی از اون ور فوش میخورید چرا بده، چرا خودتون هست. من نمیدونم. کانادا برای بعضیا خیلی خوبه، برای ما یه زمانی خیلی خوب بود، ولی الان در حدیه که من فکر میکنم در 1-2 سال آینده دیگه من اینجا نخواهم بود. انشالله پناه. فکر کردی. خب پس ایشون میخواد بره. نه من که دیگه دارم بازنشسته میشم دیگه هر جا دیگه کار میکنی برای به هر حال بچهای جوان الان اونجا نشستن، همه گل و بلبل، همه باید بیان جای ما رو بگن دیگه. ما دیگه من خیلی دیگه در خدمتتون باشم. یه 4-5 سال دیگه است دیگه، با اجازه شما 4-5 سالو باش. آره بعد دیگه میبندم ان شاء الله. قول بده. آره 5 دیگه 5 قول بده. من یه سوال دیگه داشتم تو ذهنم، یادم رفت، یادداشتم نکردم. آخ چون یعنی همینجا توی داشتیم صحبت می‌کردیم اومد تو ذهنم و گفتم سوال بعدی اینو بپرسم، ولی تو بیانس ویت یو به نظر من یه چیزی رو که فقط یه کویکلی بگیم، برای اینکه چون اصلا کلا مسیر، حالا همیشه تو یه مکس ماندی داشتی و راجع به سیاست و اینا حرف می‌زدی، اون وسطش هم یه دونه سیاست گفتی. همین آره. آدم سیاسی هستی؟ نه از موقعی که با تو آشنا شدم بعد انقدر در سیاست اطلاعاتش زیاده، مثلا در مورد سیاست ایران اون گروهی که اصلاح داره چی؟ اصلاح نژاد. اصلاح طلبها رو میگه اصلاح نژاد. نه خب واقعیتش این که من اصلا با سیاست، اصلا من کلا اخبار دوست ندارم. به نظر من اخبار جز اینکه حال تو بگیری چیز دیگه ای نیست. و من واقعیتش اینه که از اون زمانی که با محرم آشنا شدم بیشتر شروع کردم اخبار اینا گوش کردن. به نظر من ویست آف تایمه. خب ولی مکس ماندی دیگه نبینیم، ما اینجا زیرابش رو زد کلا دیگه نریم مکس ماندی ببینیم چون همش اخباره. آره خب آخه نمیدونم دیگه، آخه خبر خودش اسمش معلومه که فقط خبر بده. تو آخه تا خبر خوش شنیدی؟ نه دیگه خبر فقط خبره بده، چون خبر خوش باشه که کسی نگاه نمیکنه. خب دیگه خب من حالا خیلی علاقه ندارم. من دوستم تو بابل خودم بمونم دیگه، نمیخوام اینجا بیام بیرون. آره به خاطر همینه که نه سیاسی نیستم. اینو داشتم گفتم که یه دفعه‌ای که من اومدم، کاش که برای بینندگان مکس ماندی توضیح میدادی که برای اینکه همه با تیم ما آشنا بشن، از این به بعد بچهای دیگر رو قرار معرفی کنی. من چون هد فامیل هستم من اول آوردن. هد فامیل آوردیم، بعد یواش یواش یک به یک بچه‌ها رو میاریم باهاشون صحبت میکنیم ببینیم چیه. الان روزا هست، نوید هست، شهاب هست، همه اینجا این پشت صحنه هستن. به تدریج یک به یک اینا رو میاریم توی ان شاءالله سال 2025 سعی میکنیم 2 تا ویدیو بذاریم، مکس ماندی‌های هفتگی رو ادامه بدیم با همون سبک و استایلی که هست، سبک و شکلی که هست. استیل میگن؟ سبک و سیاقی که هست. و وسط هفتم یه دونه اینترویو بذاریم. اولش با بچهای خودمون شروع میکنیم. اول با هد فامیل افسانه شروع کردیم، یواش یواش با بچهای مختلف تیممون و آدمای مختلفی که توی شهر معروفن، شما علاقه‌مند باشین باشون صحبت کنیم. همینجوری یک به یک ان شاءالله میریم جلو ببینیم چی میشه. یه سری ویدیو آموزشی هم در فکر داریم که ان شاءالله اگر بتونیم دیگه 3 تا ویدیو در هفتهش بکنیم آموزشی. همه اینا بستگی داره که ببینیم برنامه‌هامون چجوری میشه.
چجوری میتونیم اینا رو پیگیری کنیم. به هر صورت فکر میکنم که مخلص کلام تعطیل کنیم بریم دنبال کار دیگه. آره دیگه خوبه دیگه. بریم خوبه اینافه صحبتی نداری دوربین؟ یه دقیقه دوربین مال شما. 1 دقیقه من میخوام حرف بزنم. 30 ثانیه. آقا پول داریم میدیم بالا. تیم ما همینطوری که میدونید یه تیم تقریبا 7-8 نفر است که 8 نفر حداقل فکر کنم هستیم. همه خیلی پشت هم هستیم، همه خیلی با هم دیگه راحتیم، خیلی همدیگه رو دوست داریم، واقعا مثل یه خانواده هستیم و از الف تا ی تا از ای تا زی ماجرا رو خودمون انجام میدیم. به نظر من تیم بسیار تراستوردی هستیم. در نتیجه اگر که بخواید ریال استیتی انجام بدید فکر میکنم یکی از آپشن‌های خیلی خیلی خوب هست. تبلیغم کرد دیگه به عنوان سوال آخر دست در نکنه، تبلیغ خوبی بود. آشپزیت خوبه؟ خیلی. یه دونه چی بود اون غذایی که درست میکنی همه دوست داریم ما؟ چی؟ خورشت باقالی. باقالا خورش. باقالا خورشت. باقالا قاطو. باقالا قاطو. باقالا قاطو. ان شاءالله تو برنامه بعدی یک گمج میگیم بهش، یک گمج. من می‌خواستم بیارم این گمج رو، یادم رفت. یه دونه گمج میاریم اینجا، یه دونه باقالا خورشت درست میکنیم. درست گفتم؟ آره همه فامیلا اینجا نشستن. امروز به جای اینکه من شماره خودم بدم میخوام شماره افسانه رو بدیم ولی وبسایت منو بدیم. برای هر گونه کارهای مشاوره املاک میتونید با من تماس بگیرید. 416 999 95 92. خرید فروش فرقی نمیکنه. اگرم که دوست دارید یه اپایمنت بگیرید که یا با مهرام صحبت کنید یا با من یا اینکه با تیممون، میتونید برید تو www.meetmax.ca. اونجا اگر که خواستید یا به صورت آنلاین اپایمنت بگیرید یا اینکه میتونیم حضوری هم دیگه رو ببینیم. افتخار آشنایی به ما بدید، باهاتون آشنا بشیم و لایک و سابسکرایب هم یادتون نره، با دوستاتون شیر کنید و تا دفعه بعد به امید دیدار دیگه. تا برنامه بعدی و مکس مانده دیگر. خدا قربون شما. خدا.